و این کارخانه های عظیمی که اینجا هست مثل پتروشیمی، مثل پولاد و دیگر کارخانه ها، اینها باید اول همین مردم به کار ببندن. شما این مردم بالاخره کارگر ساده که فراوانه، ولی اگر متخصص شما لازم دارید، بالاخره اینها را باید مهارت آموزی بکنید. این کارخانه ها کلاس دایر کنند، برنامه ریزی کنند و دانشگاه اینجا باید دایر بشه که کار یاد بده، مهارت یاد بده و نیاز این کارخانه ها باید از اینجا تامین بشود. مردم که خوشحال بودن، از منطقه آزاد خوشحالان استقبال کردن و این باید خیر و برکات منطقه آزادان که به منطقه برسه، اول به این مردم برسه، سیر بشن. چابهار اصلا باید کلن تغییر و تحول پیدا بکنه.